به نام خالق هستی، روانشناسی فروش، اثر برایان تریسی، فصل اول، پارت 1. بازی درونی فروش. آنچه را که می خواهید در ذهن تصور کنید، آن را ببینید، لمس کنید و باور کنید. پیش‌طرح ذهن خود را تهیه کنید و به ساختن بپردازید. رابرت کولیر. تا فروشی صورت نگیرد اتفاقی نمی‌افتد. فروشندگان از جمله مهمترین مردم اجتماع هستند. بدون فروش تمام جامعه در سکون و سکوت فرود می‌رود. آفرینندگان واقعی ثروت در جامعه واحدهای تجاری و بازرگانی هستند. واحدهای تجاری همه تولیدات و خدمات را تولید می کنند. واحدهای تجاری همه سود و ثروت را خلق می کنند. مؤسسات اقتصادی حقوق و منافع همه را می پردازند. سلامتی جامعه تجاری و اقتصادی در هر شهر، استان و کشور تعیین کنندگان اصلی کیفیت زندگی و استاندارد زندگی مردم در هر منطقه جغرافیایی هستند. شما مهم هستید. فروشندگان حیاتی ترین اشخاص در هر فعالیت اقتصادی هستند. بدون اینکه فروشی در کار باشد، بزرگترین و پیچیده ترین شرکت ها متلاشی می شوند. فروش در اقتصاد و بازار آزاد در حکم شأم موتور اتومبیل است. رابطه مستقیمی میان موفقیت جامعه فروش و موفقیت تمام کشور وجود دارد. هرچه سطح فروش شادابتر و مرتعشتر باشد، صنعت به همان اندازه با موفقیت و سودمندی بیشتری روبرو می گردد. فروشندگان هزینه همه مدارس، بیمارستان‌ها، مؤسسات خیریه خصوصی و دولتی، کتابخانه‌ها، پارک‌ها و همه چیزهای حیاتی در جامعه را تأمین می‌کنند. فروشندگان با فروشی که می‌کنند و سود و مالیاتی که در شرکت‌های موفق شکل می‌گیرد، همه هزینه‌های دولتی، هزینه‌های رفاهی، بیمه بیکاری، امنیت اجتماعی و چیزهای دیگر را تأمین می‌کنند. فروشندگان برای طرز زندگی شما یک ضرورت هستند. فروشندگان حرکتساز و شکل دهنده‌اند. پرزیدنت کلوین کولیج زمانی گفت کار آمریکا تجارت است. وقتی به اغلب روزنامه‌های مهم کشور نگاه کنید، می‌بینید تقریباً هر مطلبی که می‌نویسند با فروش رابطه دارد. تمام بازارهای مالی و از جمله قیمت اوراق بهادار، قیمت سهام و قیمت همه کالاها و نیز نرخ بهره با فروش در ارتباطند. شما به عنوان یک فروشنده حرفه‌ای حرکت‌ساز و شکل دهنده جامعه هستید. تنها سوالی که باقی ماند این است که فروش شما از چه کیفیتی برخوردار است. تا سالها فروش یک فعالیت با اهمیت درجه دوم به حساب می آمد. خیلی ها از این که بگویید در کار فروش هستند خجالت می کشیدند. تعصبی عمومی علیه فروشندگان وجود داشت. بهترین شرکت ها، اما این موقعیت به سرعت تغییر می کند. امروزه بهترین شرکت ها آنهایی هستند که بهترین فروشندگان را در اختیار دارند. بعد از آنها دومین بهترین شرکت ها دومین بهترین فروشندگان را در اختیار دارند. موفق ترین سازمان ها در جهان آنهایی هستند که فروشندگانی عالی و کم نظیر در اختیار دارند. امروزه صدها دانشگاه دوره‌های فروش حرفه‌ای را برگزار می‌کنند و این در مقایسه تنها با چند سال قبل تغییر بزرگی است.
بسیاری از جوانها پس از ترک دانشکده به شرکت‌های بزرگ می‌پیوندند تا در بخش فروش قرار بگیرند. اغلب مدیران ارشد و مدیرعاملان شرکت‌های فورچون 500 از میان فروشندگان شرکت‌ها انتخاب می‌شوند. پس در نتیجه اغلب مدیران ارشد و مدیرعاملان شرکت‌های فورچون 500 از میان فروشندگان شرکت‌ها انتخاب می‌شوند. امروز بزرگترین و قدرتمندترین زن بازرگان آمریکا، کارلی فلورینا، مدیرعامل و رئیس هیئت مدیره هولیت پکارد است. او پس از اخذ مدرک تاریخ قرون وسطی از استنفورد در بخش فروش شرکت AT&T شروع به کار کرد و بعد راه خود را به موقعیت فعلیش گشود. پت مانکی، مدیرعامل شرکت زیراکس، هم از بخش فروش شروع کرد. بسیاری از مدیرعاملان شرکت‌های فوق موفق کارشان را از بخش فروش شروع کردند. درآمد بالا و امنیت شغلی. می توانید از اینکه یک فروشنده حرفه‌ای باشید به خود ببالید. توانایی شما در فروش می تواند درآمدی در سطح بالا و امنیت شغلی برای تمام عمر به شما ببخشد، بدون توجه به اینکه در اقتصاد چه تغییراتی به وجود می آید. همیشه به فروشندگان سطح بالا نیاز است. بدون توجه به اینکه چند مؤسسه و چند شرکت از گردونه رقابت خارج می شوند، فروشندگان خوب همیشه طرفداران خود را دارند. با عالی شدن در کار فروش می توانید به همه هدفهای مالی که برای خود تعیین کرده اید برسید. 74% میلیونرها خود ساخته در آمریکا کارفرما هستند. اینها کسانی هستند که برای خودشان کار می کنند. آنها در مورد تولیدات و خدمات به ایده هایی دست پیدا می کنند که کس دیگری آن را پیشنهاد نمی کند. این گونه برای خودشان شروع به کار می کنند و در میان کارفرمایان مهمترین مهارت برای دستیابی به موفقیت توانایی فروش کردن است. هر مهارت دیگری را نمی توان از سایرین به خدمت گرفت، اما توانایی فروش کردن عامل تعیین کننده است که شکست یا موفقیت شرکت را رقم می زند. 5% میلیونرهای خود ساخته در آمریکا فروشندگانی هستند که در تمامی عمر برای شرکت‌های دیگر کار کردند. فروشندگان امروز در شمار پردرآمدترین مردم هستند. فروشندگان اغلب درآمدشان از دکترها، حقوقدانان، آرشیتکت‌ها و مدیرانی که مدارک دانشگاهی دارند بیشتر است. فروش حرفه پردرآمدی است. در فروش سقفی برای درآمد شما وجود ندارد. اگر به درستی آموزش دیده باشید، اگر از مهارت کافی برخوردار باشید و اگر محصول مناسبی را در بازاری مناسب به فروش برسانید، حد و حدودی برای درآمدی که به دست می آورید وجود نخواهد داشت. فروش تنها حوزه فعالیتی است که می توانید در آن با مهارت یا آموزش اندک شروع کنید. می توانید از زمینه‌های مختلف باشید و در مدت 3 تا 12 ماه به زندگی باشکوه برسید. قانون 80/20 در فروش. وقتی من کار فروش را شروع کردم، کسی درباره استپارتو با من حرف زد. استپارتو به قانون 80/20 نیز مشهور است. او به من گفت 20% فروشندگان 80% درآمد را به خود اختصاص می دهند و 80% بعدی تنها 20% درآمد را ایجاد می کنند. به راستی که عجیب است. من جوان بودم که این را شنیدم. چشم و گوشم را باز کرد. تصمیمی گرفتم.
تصمیم گرفتم که در جمع 20% باشم. بعداً متوجه شدم که این یکی از مهمترین تصمیماتی بوده که زندگی من را دگرگون کرده است. بگذارید تکرار کنم. 20% بالاتر نیروی فروش، 80% فروش و 80% درآمد را به خود اختصاص می دهند. 80% بعدی فروشندگان تنها 20% فروش را به خود اختصاص می دهند. هدف شما باید این باشد که تصمیم بگیرید در جمع 20% قرار بگیرید و بعد برای رسیدن به این موقعیت آموزش‌های لازم را ببینید. اصل پارتو در مورد 20% سطح بالای نیروی فروش صدق می کند. این قانون می گوید 20% از 20% نیروی سطح بالای فروش یعنی 4% نیروی فروش 80% فروش این 20% آخر را به خود اختصاص می دهد. به عبارت دیگر از هر 100 نفر 4 یا 5 نفر درآمدشان به اندازه مجموع سایر فروشندگان است. هرگز نگران پول نشوید. دلیل بسیار خوبی برای پیوستن به 20% بالا و بعد از آن قرار گرفتن در 4% گروه برتر وجود دارد. اگر این کار را بکنید، دیگر نگران پول یا امنیت شغلی خود نخواهید شد. دیگر از بیم بیکار شدن خواب را بر خود حرام نمی کنید. کسانی که در جمع 20% هستند از جمله خوشبخت‌ترین مردم جامعه محسوب می شوند. از سوی دیگر کسانی که در جمع 80% قرار دارند نگران پول هستند. یکی از تراژدی‌های بزرگ جامعه این است که اکثریت افراد آن اغلب نگران پول هستند. آنها با اندیشیدن به پول از خواب بیدار می شوند و در تمام مدت روز به پول فکر می کنند و چون شب به خانه می آیند اغلب درباره پول حرف می زنند. این روش مناسبی برای زندگی کردن نیست. اشخاص واقع در سطح بالا درآمد بسیار بیشتری دارند. اشخاصی که در 20% اول قرار دارند 16 بار از متوسط کسانی که در 80% پایین قرار دارند پردرآمدتر هستند. اشخاصی که در 4% بالا قرار دارند 16 برابر کسانی درآمد دارند که در جمع 20% پایین جمعیت هستند. این به واقع حیرت انگیز است. چند سال قبل یکی از شرکت‌های بزرگ بیمه این قاعده 80-20 را در مورد چندین هزار عامل خود در سراسر آمریکا آزمون کرد. آنها به این نتیجه رسیدند که بعضی از فروشندگان بیمه به اندازه 20 تا 30 نفر فروشنده دیگر فروش می‌کنند و این در حالی بود که همه آنها محصول واحدی را می‌فروختند. قیمت برای همه آنها یکسان بود. در شرایط رقابتی واحدی نیز قرار داشتند. در همان سال من روی 2 گروه از نخبگان در 2 صنعت متفاوت بررسی کردم. همه این افراد روزگاری بسیار کم درآمد بودند. همه آنها بر اساس دریافت حق العمل فروش کار می کردند. اما درآمد سالیانه آنها در یک گروه $833,000 در سال و در گروه دیگر $850,000 بود. بعضی از افراد برجسته این 2 گروه چندین میلیون دلار درآمد سالیانه داشتند که همه را از طریق دریافت حق العمل فروش به دست می آوردند. بنابراین هدف شما باید این باشد که ابتدا در جمع 20% اول و بعد از آن در 10, 5 و 4% قرار بگیرید. هدف این کتاب این است که شما را در این موقعیت قرار بدهد. هدف این است که شما را از جایی که امروز قرار دارید به جایی که دوست دارید برساند.
هدف این است که شما یکی از پردرآمدترین افراد در صنعت خود بشوید. حاشیه پیروزی: اگر 20% بالای فروشندگان در یک صنعت 80% درآمد را به جیب میزنند و 20% از شرکت‌های برجسته در این صنعت 80% سود موجود در آن صنعت را نصیب خود می‌کنند، کدام ویژگی در این افراد و سازمان‌ها وجود دارد که این تفاوت عظیم را امکان پذیر ساخته است؟ جواب این است که این اشخاص و سازمان‌ها حاشیه پیروزی را در زمینه‌های کاری خود ایجاد کردند. این یکی از مهمترین مفاهیم در زمینه مدیریت و فروش در قرن 21 است. این اصل میگوید تفاوت‌های کوچک و جزئی در توانمندی‌ها و قابلیت‌ها می‌تواند تفاوت‌های عظیم در نتایج ایجاد کند. تفاوت میان اشخاص واقع در سطح بالا و اشخاص معمولی و متوسط تفاوت عظیم در استعدادها و توانمندی‌های آنها نیست. اغلب اوقات تفاوت را باید در مواردی جزئی مشاهده کرد که پیوسته به شکل مستمر بارها و بارها تکرار می شوند. پیروزی با فاصله 1 بینی: برای مثال اگر اسبی در جریان مسابقه اسب سواری به اندازه 1 بینی زودتر به خط پایان برسد، 10 برابر اسبی که با فاصله 1 بینی دوم شده است کسب درآمد می کند. حالا این سوال مطرح می شود: آیا اسبی که به فاصله 1 بینی زودتر به خط پایان رسیده 10 برابر سریعتر می دود؟ آیا 10% سریعتر می دود؟ نه، تنها به اندازه فاصله 1 بینی سریعتر می دود. اما همین مقدار اختلاف 1000% تفاوت در جایزه‌ای که برنده می شود ایجاد می کند. اگر یک فروشنده در بازار رقابت‌آمیز فروش کند، آیا این بدان معناست که او 10 برابر بهتر از فروشنده است که نتوانسته فروش کند؟ البته که چنین چیزی نیست. اغلب اوقات یک توفیق تکنیکی جزئی سبب می شود که یک فروشنده کالایش را بفروشد و فروشنده دیگر از عهده آن برنیاید. اما تفاوتی میان فروشندگان و اسب‌های مسابقه‌ای وجود دارد. در مسابقه اسب سواری اگر اسبی دوم یا سوم شود هم جایزه‌ای دریافت می کند، اما در جمع فروشندگان کسی که فروش نکند مزدی نمی گیرد. کمی بهتر شوید. در کار فروش کافی است اندکی بهتر شوید و در زمینه‌های کلیدی و حساس تفاوتی اندکی ایجاد کنید. همین تفاوت اندک می تواند درآمد شما را به مقدار زیاد افزایش بدهد. یک افزایش جزئی در مهارت‌ها و قابلیت‌ها تنها 3 تا 4% می تواند به شما حاشیه امنیت یا پیروزی بدهد. می تواند شما را در جمع 20% و بعد از آن در جمع 10% اشخاص شاخص در صنعت خود قرار بدهد. در نتیجه در کار فروش کافی است اندکی بهتر بشوید و در زمینه‌های کلیدی و حساس تفاوت اندکی ایجاد کنید. همین تفاوت اندک می تواند درآمد شما را به مقدار زیادی افزایش بدهد. وقتی به این اندازه پیش می افتید، مانند نرخ بهره مرکب به رشد خود ادامه می دهید. در شروع اندکی از بقیه جلو می زنید. وقتی از مهارت‌های اضافی خود استفاده می کنید، از رقیبانتان بهتر و باز هم بهتر می شوید. هرچه بهتر شوید، نتایج بهتری به دست می آورید. دیری نمی گذرد که با حاشیه بیشتری از بقیه جلو می افتید. در مدت چند سال یا حتی چند ماه می توانید 5 تا 10 برابر دیگران از دیگرانی که
هنوز در جمع متوسط ها قرار دارند درآمد بیشتری به جیب بزنید. ویژگی های فروشندگان سطح بالا. چندین خصوصیت هست که فروشندگان ممتاز را از سایر فروشندگان جدا می کند. اینها کیفیت هایی هستند که طی سالها با مصاحبه، بررسی و پژوهش های گسترده مشخص گردیدند. در ضمن دو نکته را می شناسیم. اول اینکه کسی با این کیفیات متولد نمی شود. دوم اینکه همه این کیفیات آموختنی هستند. می توانید این کیفیات را بیاموزید تا در زندگی شما تفاوت عمده ایجاد کند. زمانی تصور می شد موفقیت بعضی از اشخاص از آن روست که آنها افراد خانواده های مناسبی هستند، تحصیلات مناسب دارند، تماس ها و ارتباط های مناسب دارند، در مدرسه نمرات خوب می گیرند و چیزهای دیگر. اما پژوهشگران به این نتیجه رسیدند که اشخاصی وجود دارند که از همه اینها محروم بودند اما در اوج حرفه خود قرار می گیرند. شروع از هیچ. می توان برای اثبات این ادعا گفت که مهاجرینی که همه ساله به آمریکا می آیند و نه پول دارند، نه ارتباط، نه زمینه دانشگاهی و در حالی که زبان انگلیسی را هم به درستی تکلم نمی کنند، در مدت چند سال به مدارج بالایی ترقی شغلی می رسند. من در همایش های خود پیوسته به زنان و مردانی از همه نقاط جهان برمی خورم که بدون پول و هر چیز دیگر وارد این کشور شدند و حالا در ردیف پردرآمدها در آمدند و حتی میلیونرهای خود ساخته شدند. در تمامی شرایط مهم این است که در درون این اشخاص چه می‌گذرد و مسائل و حوادث بیرونی اهمیت چندانی ندارد. موفقیت موضوعی ذهنی است. آنچه در درون و ذهن فروشنده می‌گذرد است که تمامی تفاوت‌ها را ایجاد می‌کند. چندین سال قبل دانشگاه هاروارد درباره 16,000 فروشنده بررسی کرد و به این نتیجه رسید که کیفیات اولیه و اصلی که شکست یا موفقیت را مشخص می‌کند جملگی ذهنی هستند. اگر کسی دارای ویژگی‌های خاص بود می توانست موفق شود. اگر بتوانید این کیفیات روانی را در خود ایجاد کنید، پایه و اساسی برای موفقیت شخص شما در کار فروش صورت خارجی پیدا می کند. اگر بخواهید بدانید ساختمانی را چند طبقه می خواهید بسازید، ببینید پایه ها و ستون های آن ساختمان را چقدر گود کاشته اید. هرچه پایه ها از عمق بیشتری برخوردار باشد، به همان اندازه طبقات ساختمان بیشتر خواهد بود. به همین شکل هرچه علم و اطلاع و دانش شما بیشتر باشد، هرچه مهارت‌های بیشتری داشته باشید، زندگی بهتری بنا خواهید کرد. پس از آنکه پایه‌ها را ساختید و در کار فروش به حد عالی رسیدید، می توانید به هر جایی بروید و بلیط خودتان را بنویسید. شما همیشه می توانید پایه‌های عمیق‌تری بسازید. از توانمندی خود بیشتر استفاده کنید. فروشندگان متوسط اغلب از درصدی از توانمندی‌های خود استفاده می‌کنند. تخمین زده می‌شود که فروشندگان به طور متوسط از بیش از 10% توانمندی‌های خود استفاده می‌کنند. این بدان معناست که هر فروشنده از 90% توانمندی‌های خود استفاده نمی‌کند. هرگاه بیاموزید که چگونه از این 90% توانمندی خود استفاده کنید، در صف کسانی قرار می‌گیرید که بیشترین درآمدها را به جیب می‌زنند. از رهبران پیروی کنید. اگر هدف شما این است که در جمع
10% بالای فروشندگان در صنعت خود قرار بگیرید، اولین کاری که باید بکنید این است که بدانید چه کسی یا چه کسانی در این 10% قرار گرفتند. به جای اینکه از تعقیب کنندگان پیروی کنید، خود را با اشخاص موفق و پیشرفته در صنعت خود مقایسه نمایید. این را به خاطر داشته باشید کسی از شما بهتر نیست، از شما باهوشتر و با فراست‌تر نیست. اگر عملکرد کسی از شما بهتر است، تنها دلیلش این است که از قاعده علت و معلول در فرایند فروش خود مطلع شده است. فیلسوف انگلیسی برتراند راسل زمانی گفت بهترین چیزی که ثابت می کند کاری شدنی است این است که شخص دیگری آن را انجام داده است. این بدان معناست که اگر شخص دیگری 5 تا 10 برابر شما درآمد دارد، اگر چگونگی کار او را یاد بگیرید، می توانید شما هم درآمدی به اندازه او داشته باشید. به خاطر داشته باشید همه از قعر شروع می کنند و به تدریج بالا می آیند. اگر کسی بهتر از شما کار می کند، ببینید چه کرده است که از قعر به جایی که امروز در آن قرار دارد رسیده است. در مواقعی بهترین راه اطلاع از این موضوع این است که مستقیما از خود او بپرسید. به احتمال به شما جواب خواهد داد اشخاص در رده بالا اغلب علاقه‌مندند به کسانی که مطلبی می‌خواهند بیاموزند کمک کنند. برنامه اصلی شما. مؤثرترین موفقیت‌ها در روانشناسی و عملکرد انسانی در قرن 20 کشف تصویر ذهنی بوده است. تصویر ذهنی مجموعه باورهایی است که در باره خود دارید. طریقی است که خودتان را می‌بینید و در هر زمینه از زندگی به خود می‌اندیشید. تصویر ذهنی برنامه اصلی کامپیوتر ذهن نیمه هوشیار شماست. به یک نظام عملیاتی شباهت دارد که آنچه را می‌گویید احساس می‌کنید و انجام می‌دهید و مشخص می‌سازید. رابطه مستقیم میان تصویر ذهنی شما و عملکرد و اثر بخشی شما وجود دارد. تغییر و بهبود در زندگی شما وقتی شروع می شود که تصویر ذهنی خود و عبارتی برنامه ریزی درونی خود را اصلاح کنید. شما نه تنها از یک تصویر ذهنی برخوردارید که چگونگی اندیشه و احساس شما را درباره خودتان و دیگران مشخص می سازد، بلکه دارای یک سری تصاویر ذهنی کوچک هستید. اینها تصاویر ذهنی و خود انگاره هایی هستند که اثر بخشی و عملکرد شما را در هر یک از زمینه های زندگی از سوار شدن بر دوچرخه گرفته تا ایراد سخنرانی مشخص می سازد. تصویر ذهنی شما در کار فروش. برای مثال در زمینه فروش از یک تصویر ذهنی درباره خودتان و فروش کردنتان برخوردارید. اگر از این تصویر ذهنی خوب و مثبت برخوردار باشید، در این صورت فروش کردن مسئله‌ای برای شما ایجاد نمی کند. شما صبح زود از خواب بیدار می شوید، مشتاقانه با خریدان بالقوه تماس می گیرید. شما از صلاحیت و اطمینان خاطری در زمینه فروش برخوردارید. از این رو خطوط لوله شما همیشه پر است. اگر از تصویر ذهنی ضعیف برخوردار باشید، با اضطراب و هراس به دنبال مشتریان بالقوه می روید و در هر جایی که امکانش وجود داشته باشد از آنها اجتناب می کنید. موضوع تماس با مشتری احتمالی شما را ناراحت می کند تا حدی که بتوانید این کار را نمی کنید و پیوسته دنبال راهی می گردید که این کار را نکنید. این مسئله در تمامی زمینه‌های فروش مصداق دارد. آنچه درآمد شما را تعیین می‌کند.
هر فروشنده از قبل درباره درآمدی که میتواند کسب کند از یک تصویر ذهنی برخوردار است. روانشناسان به این نتیجه رسیدند که نمیتوانید از حد تصویر ذهنی در زمینه درآمد بیش از 10% کمتر یا بیشتر درآمد کسب کنید. اگر بیش از 10% از آنچه فکر می کنید تواناییش را دارید درآمد کسب کنید. اقدامی صورت می دهید که این پول را از دست بدهید. اگر ماه خوبی داشته باشید و بیش از حد انتظارتان درآمد به جیب بزنید، پولتان را صرف شام، مسافرت، لباس یا چیزهای دیگر می کنید. سوراخی در جیب شما به وجود می آید. و اگر 10% یا بیشتر از آن از سطح تصور ذهنیتان درآمد کمتری به خود اختصاص دهید، به این فکر می کنید که باید ساعات بیشتری کار کنید، دقیق‌تر و با فراست‌تر کار کنید تا در محدوده راحت خود قرار بگیرید. محدوده راحت خود را تغییر بدهید. تنها راه افزایش درآمد فروش این است که محدوده راحت خود را در زمینه درآمدی که کسب می کنید گسترش دهید. برای بعضی محدوده راه کسب درآمد معادل $50,000 در سال است. وقتی به این سطح رسیدن خیالشان راحت می شود. دیگران ممکن است محدوده راحتشان $100,000 در سال باشد. این سطحی است که برای رسیدن به آن تلاش می کنند و وقتی به هدف رسیدند آرام می گیرند. در اینجا به این لطیفه می رسیم. اغلب اوقات تفاوت اندکی در استعداد کسی که سالی $50,000 درآمد کسب می کند و کسی که درآمدش به $100,000 می رسد وجود دارد. تنها تفاوت آنها در این است که یکی درآمد کمتری برای خود در نظر گرفته و دیگری درآمد بیشتری. ترموستات مالی خود را از نو تنظیم کنید. آنچه در بیرون به آن برسید بیش از آنچه در درون دارید نخواهید بود. به این میماند که دارای یک ترموستات درآمدی هستید که حرارت مالی شما را مشخص می کند. همانطور که می دانید وقتی یک ترموستات در درجه حرارت به خصوص تنظیم می شود، درجه حرارت اتاق را در سطح ثابت نگه می دارد. و در آخر با یک گفتار آموزنده شما را به خدای بزرگ می سپارم. خطا پایه موفقیت است و وسیله است که با آن می توان به موفقیت رسید.